دوست عزیزم سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه و پر انرژی باشید. ما اومدیم کافه شاه تو رامسر. تو ویدیو قبلی ما رفتیم کافه مرمر، حمام رضا شاه و جنگل های بامبو رو دیدیم. اگر اون ویدیو رو ندیدید حتما اون ویدیو رو هم ببینید. اما تو این ویدیو ما اومدیم موزه مردم شناسی. الان خیلی در موردش توضیح نمیدم، بهترین موزه رو خودتون تو ادامه ویدیو ببینید. لطفا کانالم لایک و سابسکرایب کنید تا ما رو گم نکنید. قرآن فتحی مال 250 سال قبل. این هم مختارنامه است، چاپ سنگی، مربوط به 120 سال قبل. این هم یه قرآن کامله مال یه قرن پیشه، ابعادش 2 در 3 سانتی متر. فکر کنم یکی از کوچکترین قرآن ها باشه، اونم جاشه. اینم دوباره یه قرآن خطیه مربوط به 500 سال پیش. اینا یه سری فسیل هم مال میلیون ها سال پیش و این ادوات جنگی هم، سر پیکان هم. اینا سوزن هم، اینا هم سرنیزن مربوط به 2000 سال قبل. این هم تبره هم مال 2000 سال پیشه. این هم کیسه بارود و باروددان. کتاب دوران ابتدایی 100 سال پیشه. این کتاب ابتدایی 50 سال پیشه. فانوس طویله است. این هم فانوس بزرگی که مال یه قرن پیشه. پیسوز مال 200 سال پیشه. اون یکی هم مال 200 سال پیش سفالیه. من فکر می‌کردم قدیمی تر باشه. عرس، اره گردخور، وسایل چوبکاریه. اره 2 نفره است. مقار اینا خیلی قدیمی نیست، اینا مال 70 سال پیشه. این نمیدونم چیه، لت نوشته. برای صاف کردن زمین استفاده میشه. آها، اینجا نشون داره کاربردش چیه. رادیو و ساعت‌های قدیمی. من با بزرگم یه دونه از اینا داشت. گرامافون، چراغ سفیتیله، چراغ خوراک‌پزی. من فکر کنم مام بزرگم از اینا یه دونه داشته. اینا اواخر هزاره دوم، یعنی میشه مال خیلی سال پیش. اینم سرنیزه
قبل از میلادن اینا. این مربوط به 4000 سال پیشه. اینا هم یک سری بروت سفالی. اینا همون 2000 سال قبل از میلاد مسیح هم برخورد. اینم ابزار بوده، باش حالا چیکار میکردن نمیدونم. اینم دستبند طلاست، مال 2000 سال قبل از میلاد مسیح، میشه 4000 سال پیش. اینم انگشتر و حلقه. دیل بزرگ. نمیدونم هیچی. اینم گواهی نامه دوچرخه است. قدیم باید برای دوچرخه گواهی نامه میگرفت. با بزرگم یه دونه از اینا داشتش. کشکول. نمیدونم اسمشو خیلی شنیدم، نمیدونم کارش چیه. اینم خبرزین، چرا خوشگل تنکاری هم شده 300 سال پیش. این هم نمیدونم چی اسمشو نوشته، کلون، لاک، انگلیسیش لاک نوشته، قفل بوده احتمالا. این قایه مصنوعی. جالب. ماله چوبی. اینم ترازوه. بادکشه. سرنگ لباس درمانی. انگورکش دندان. ماله چوبی که قصد در صورت ژیلتش بدن. ژیله خفی. چراغای قدیمی. کتابای 60 سال پیش 50 سال
جوف. این آفتاب معمولیه، اون آفتاب روزیه. جالبه. قفل و کلیدا. اینم قفل جالبه، چقدر خوشگله. اینا مال 250 سال پیشه. اینا وزنان ترازو فکر کنم، اما نمیشه قفل و کلید. اینم قفل آهنی، اینم قفل آویزه. جالبه. آفتاب لگن. نه سنگ پا. آسیاب دستیه که باش گندم کشون آسیاب. هم مایتاباش خیلی بزرگه دیگه. قدیما جمعیت زیاد بوده. گیال، این نوشته گیال، پیمانه شیر و ماست بوده. چاتل بوده، کتل چارپاییه بوده برای نشستن. فکر کنم تا می شده، صندلی مسافرتی بوده دیگه. تا می کردم می داشتن زیرش رو می نشستن. اینم رنده. تابوه. علی برم دیگه مایدر دارم. گیلان. آویزه مال 100 سال پیش. چارپایی 60 سال جوری مهاجم مخصوص نمیستان. نمیستان. صندوق چوبی. بعد نگم کنی برنجشون تو این بود. دستگاه چای خشک‌کنی. چایی ها میرفتن داخل این دل شیدون روشن میکردن که چای خوش. این چیه؟ باسکول بوده این. باسکول قدیمیه. بعد اینا رو اینجا میذاشتن. بعد بریم موزه آج. من تا حالا موزه آج نرفتم، اما میگن انگار یکی از قشنگ‌ترین موزه هاست. باز کشو بده بزنه.